دمنی مسائل اخلاقی اصلاح که ما در مثال میزدم مسائل روز میزدم تا شما متوجه شونی مسائل اصلاح هم امی عزیزان من برادران من اولین استیپ ایه که ما شما بفهمی که ما چی عیب داریم تا دنبال علاج چی بریم دیگه. یک بلوک انسان ها اصلا عیوب خود خبر نداره، یک بلوک انسان ها عیوب را اصلا عیوب خیال نمونه، یک بلوک انسان ها که در مرض گناه مبتلا هستند مگه مو گناه نمونی. ये बाज़ार मगर बाज़ार को की यार तोहमत न जन खुदा इंशाल्लाह किस तरह तोहमत न बाशा यानी उन्होंने इंतर कार कर बाबा तोहमत गुफ्ती तो को आगा आइब्र बायद आइब बुफामिम अगर आइब्र न फाहिदिम हो मसला इजाद मुश्किल है लिज़ा तो फर्स्ट स्टेप अमी है कि मसला ना मा बायद बुफामुम दमने हत्ता दमने इल्म सियासत ममी है एक मुल्क अगर मैं खाए तरक्की करना वो چی اول باید پرابلمز خوره همون باید متوجه شونه که این ملک از ما کدام مسئله داره کدام پرابلمز هسته ما باید درون از خود خود میگو پرابلمز متوجه شونم. لذا اول نه مسئله ای که انسان میخواه خود اصلاح کنه شناخت عیب بفهمم که مسئله چیه ما چی مشکل دارم تا خود انسان خود نفهمه مشکل خوره پیش نموره زنی من سه مرحله دیگر که میگم فایده نداره چون که اگر میخوای خود رست کنی 4 مراحل است. اول نیشه نمیه که باید بفهمی شیطان آمد گیری حضرت یحیی علیه السلام یا حضرت یحیی شیطان میگنید مش شیطان هم دیده نمیتونی حضرت یحیی گفت یک چیزی تو میگم بور بابا تو شیطانی تو مر چی میگی گفت نه میگی ما دارم میگم تو خیر تو میخوای مطلب یک نکته خوب میگم شیطان کا اینترویو کتابم چاپ شده نامه های شیطان یا گفتگوهای شیطان خب مگه چی میگی حضرت یحیی مگه چی میگی شیطان مگه یحیی خیال کنی پرخوری منی تو زیاد شکم پرستی الان که شکم پرستی و نانخوری و زیاد کم ذره نقصان نداره گناه نیه خلاف پیامبری نیه لیکن یک اثراتی داره دیگه یک اثراتی داره که انسان زیاد بخوره انسان که زیاد خورد شماها که زیاد خوردین مجلس که استخواه شما یا اونایی که مثلا کورش فول پر مش حضرت یحیی امزو لحظه بعد دیگه که است طرفی نانخوری نرفت